دمیتری راگوزین سابق معاون سروزیر روسیه و رهبر پیشین روسکوسموس شب 21 دکبر سال 2022 در نتیجه یک حمله موشکی قوه‌های مسلح اوکراین در طرفخانه 6 بهش واقع در ولایت غصب شده دنیتسک زخمی شده است. بنا به گزارش‌ها حمله زمانی صورت گرفته است که راگوزین با چند تن از منصبداران بلندپایه به نام جمهوری خلقی دنیتسک از جمله سروزیر اون ویتالی خاتسنکا زودروز خود را در مهمانخانه 6 بهش که طرفخانه نیز به آن تعلق دارد جشن می‌گرفت. اما راگوزین گفته است که آنها در واخوری کوری قرار داشتند. در همین حال رهبر این جمهوری خودخوانده دنیس پوشیلین به رسانه‌ها خبر داده است که در این عملیات 2 نظامی کشته شده و سروزیر خاتسنکا نیز مجروح گردیده است. رسانه‌ها از کشته شدن 2 نفر و مجروح گردیدن دست کم 5 کس خبر می‌دهند. بنا به گفته خود راگوزین یک آهن اندازش تخمیناً 4 میلیمتری کمی بالاتر از رون روس را شکاف کرده داخل بدن شده است. ارتی از قول راگوزین می نویسد که او از تخت پشت جراحت برداشته است، ولی سامانه باز می نویسد که این منصبدار روس از سرقسمت بالای رون و پشت جراحت برداشته است. همزمان راگوزین گفته است که طی 8 سال طرفخانه 6 بهش بار زیر حمله قرار نگرفته بود. گمان میکنم کسی از داخل این معلومات را به نظامیان اوکراینی دانسته داده است. تخمیناً ساعت 19:45 چند ضربه هدفرس ما را نشان گرفت. دمیتری راگوزین ماه ایول سال 2022 بعد 4 سال کار از منصب رهبر روسکوسموس سبکدوش کرده شد. او از آن قبل معاون سروزیر روسیه بود و با شعارهای ملتگرایانه و سیاست ضد مهاجران نام برآورده بود. پس از برکناری از رهبری روسکوسموس راگوزین بیشتر در مورد جنگ اوکراین می نوشت و ماه نوامبر سال 2022 از تشکیل یک گروه با نام تسارسکی ولکی خبر داد. هدف این گروه به قول راگوزین رسانیدن کمک‌های نظامی و تکنیکی به جدای خانه‌های ولایت دنیتسک و لوگانسک بوده است. در همین حال روز 21 دکبر پرزیدنت اوکراین ولادیمیر زلنسکی پس از آغاز جنگ بار اول کشور را ترک نموده برای واخوری با پرزیدنت امریکا به واشنگتن سفر کرده است. رسانه‌های مشهور جهان از آن می‌نویسند که شاید این واخوری رفت جنگ را پورا دیگر کند. جانب اوکراین بر آن پافشاری می‌کند که امریکا باید به اوکراین موشک‌های دورپرواز و طیاره‌های بی‌سرنشین ضربه‌زن زمانوی ارسال کند. ضمن نشست مطبوعاتی رئیس جمهور بایدن نیز گفت که امریکا از اوکراین پشتیبانی می‌کند و چقدر ضرور باشد کمک‌های خود را دریغ نمی‌دارد.